اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. آیا دوست دارید که هیچ فقیر و گرسنه و عریان و مقروض و ستم دیده و اسیر و بیماری در روی کره زمین نباشه و هیچ جنگ و ظلمی در جهان نباشه و هیچ گمراه و گمراه کننده و مستضعف و کافر و ناصبی در دنیا نباشه و ریشه فقر و تبعیض و ظلم و بیماری و فساد و انحراف و گناه از روی کره زمین برچیده بشه و بالاتر از همه اینها کره زمین تبدیل به بهشت بشه؟ تنها راه چاره برای تحقق این امر ظهور امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریفه و یکی از راه‌های نزدیکتر کردن ظهور احیای امر یا نشر علوم یا احادیث شریفه اهل بیت علیهم السلامه تا جهانیان با آشنایی با اهل بیت علیهم السلام و کلام شریفشون هرچه بیشتر شیعه بشن و تعداد یاران امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف و دعا کنندگان جهت ظهور بیشتر بشه. حال چه کسی در این عصر بهتر و بیشتر و کاملتر از همه امر اهل بیت علیهم السلام رو احیا میکنه جز علامه الله یاری؟ پس کمک به علامه الله یاری یعنی کمک به امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف و نزدیکتر کردن ظهور. تا حالا بهش کمک کردی؟ اگر دوزخ به زیر پوست داری نسوزی گر علی را دوست داری وگر مهر